به خاطر اینکه روی این ویدیو کلیک کردید بهتون تبریک میگم. اتفاقاً شما نه آدم بدی هستید، نه قرار تکنیک‌های بیرحمانه و خودخانه‌ای رو استفاده کنید که به کسی مسلط بشید. شما میخواید 5 تا قانون پایه‌ای و اساسی روانشناسی رو یاد بگیرید تا بتونید دیگران رو به خودتون جذب کنید، از دستشون ندید و روابط بهتری داشته باشید. پس اگه توی کامنت‌ها اومدی گفتی کیهان تو خیلی آدم بیرحم و سنگدلی هستی، بدون مشکل از ذهن خودته. اینا قوانینی هستن که تو غریزه اکثر آدما هست. پس بدون حرف اضافه بریم سراغ اصل مطلب. قانون اول، همیشه روی خط نباشید. اینکه همیشه بهشون پیام بدید یا دائما باهاشون تماس بگیرید براشون این معنی رو میده که شما هیچ هدفی توی زندگی ندارید. شما با این کارتون حتی بهشون فرصت نمیدید که دلتنگتون بشن. واقعیت اینه که اگه همیشه برای افراد در دسترس باشید، این شانس رو ازشون میگیرین که حضور یا عدم حضور شما رو احساس کنن. به خاطر اینکه مغز انسان به دنبال چیزایی هستش که به راحتی در دسترس نیستش. حرف من این نیست که اونو نادیده بگیرین یا بازی‌های روانی باهاش انجام بدید. حرف من اینه که بهشون نشون بدید که شما زندگی خودتون رو دارید، اونا هم زندگی خودشون رو دارن و اونا مرکز جهان شما نیستن. فقط کافیه بهشون فضایی برای نفس کشیدن بدید و خودتون ببینید که این فضا پر از افکار شما میشه. گاهی اوقات صبر کنید که دلتنگتون بشن و به سراغتون بیان. نه به خاطر اینکه به دست آوردنتون سخت باشه، نه، بلکه به خاطر اینکه ارزش انتظار رو داشته باشید. اگه دیدید نیومد سراغتون، بدونید تو انتخاب پارتنرتون اشتباه کردید و اون موقع از من تشکر کنید. یه نکته، این تکنیک به هیچ وجه برای اعضای خانواده صدق نمیکنه. قانون دوم، خودتو تو اولویت قرار بده و تسلیم طعمه توجه نشو. طوری رفتار نکن که متوجه بشن تمام و کمال داری انتظارشون رو میکشی. مثلا انتظارشون رو میکشی که جواب پیاماتو بدن، یا انتظارشون رو میکشی که به موقع سر قرار برسن، یا انتظارشون رو میکشی که باهات بیرون بیان. نباید بشینی و منتظر بمونی تا متوجه تو بشن. با این کار رفته رفته ارزشت کم میشه. سیستم مغز انسان اینطوریه که برای چیزی که ساده به دست میاد ارزش قائل نیست. به قول شایعه که میگه از چشم میافتی اگه در دسترسی، ولی اگه همیشه در دسترس نباشی، اونا سخت‌تر تلاش میکنن تا رضایت شما رو جلب کنن و حتی به طرز عجیبی به شما علاقه‌مند میشن. طوری باشید که تو ارزش گذاری ذهن آدما برای خودشون شما جزو نفرات اول باشید. قانون سوم، حسادت اغلب به عنوان یه احساس منفی توی جامعه تلقی میشه، اما میتونه ابزار قدرتمندی برای این باشه که کسی دلتنگتون بشه. لازم نیست تلاش کنید که به کسی صدمه بزنید یا دستکاری روانی کنید. فقط برای برانگیختن احساسات و اشتیاق طرف مقابلتون استفاده میشه. بذار یه خورده بیشتر توضیح بدم. وقتی طرف مقابلتون ببینه که شما روابط اجتماعی سالم و زیادی دارید و روزهای خوبی رو سپری میکنید و بود و نبودش یه جورایی فرقی به حال شما نداره، این حس بهش دست میده که داره انسان گرونی رو از دست میده. مثلا پست یا استوری‌هایی از خودتون، تفریحاتتون، دانشگاه رفتنتون یا دوستانتون رو توی فضای مجازی به اشتراک میذارید و اجازه میدید که اونا ببینن. با این کار این حس رو درشون به وجود میارید که شما زندگی هیجان انگیز و خوبی دارید و غیبت اونها تأثیری روی زندگی شما نداره. با این تکنیک میتونید در اونها اشتیاق ایجاد کنید و به هدف خودتون برسید. قانون چهارم، مرموز بودن و کنترل حس رمز و راز در خودتون. بچه‌ها، من خودم شخصاً آدم کنجکاوی هستم. انقدر کنجکاو که بعضی وقتا به روند عادی زندگیم لطمه میزنه. اینو از یه آدم شدیداً کنجکاو داشته باشید. آدما مشتاقن که در مورد اطرافیان زندگیشون بیشتر بدونن یا یه جورایی قسمت‌های مختلف زندگیشون رو کشف کنن. دقیقاً مثل یه پازل. اگه به آرامی خودتون رو تو لایه‌های مختلف نشون بدید، آدما رو درگیر خودتون میکنید. باور کنید یا نه، باب میلتون باشه یا نه، اگه چیزی نباشه از شما که پارتنرتون یا دوستتون اونو کشف بکنه، کم کم جذابیتتون رو از دست میدید و عادی میشید. بذارید در موردتون فکر کنن. بذارید اصلا گاهی اوقات اشتباه فکر کنن. شفاف نباشید. تمام زندگیتون رو یک جا برای کسی رو نکنید.
برای مثال به جای اینکه جزئیات روزتون رو سریع و بی‌پرده صحبت کنید، فقط بگید امروز روز عجیب و پرماجرایی داشتم. همین، بعد رهاش کنید. هم برای همیشه تو ذهنشون میمونید، هم تعاملات اجتماعی شما رو هیجان انگیزتر میکنه. قانون 5، روی رشد و شادی شخصی خودتون کار کنید. اینکه آدما ببینن شما توی کارتون موفقید، پیشرفت میکنید و از همه مهمتر علاقتون رو دنبال میکنید، بیشتر و بیشتر جذب شما میشن. به یاد داشته باشید که این استراتژی‌ها برای بهبود زندگی شما و ایجاد ارتباطات واقعی هستن، نه در مورد دستکاری روانی. تامی شلبی دیالوگ داره که میگه به سلامتی خانواده که گاهی پناهی در برابر طوفانه و گاهی خود طوفان. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید و ساب یادتون نره. حمایت شما برای ما همه چیزه. تا ویدیو بعدی مراقب خودت باش.